بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، زندگی ها را که اگر توخ کنی، زندگی های افراد را، سوسایتی را، در مختلف کشمکش ها، در مختلف مصیبت ها و مشکلات است گرفتار است. بسیاری از افراد ها رو توخ مونی که زندگی از ما آرام نیست، زندگی از ما بی سکون است، زندگی از ما مشکلات که است زیاد است. مو باید علت ها را باید توخ کنی، مو باید بوری توخ کنی که چی علت ها هست و چی چیزهایی سبب شده که زندگی از مو دزی مشکلات و دزی ناآرامی ها و بی سکونی ها که است دوچار شده. ریزن زیاد است و فاکتور زیاد است، عوامل زیاد است. ما اونها را زیاد عوامل را پشتکارش نمورم، لیکن میخوایم دو اهم نکته را که اگر این دو اهم نکته را مو اگر در زندگی خو توجه بدی، زندگی از مو آرام و سکون منشی پیدا مشنه و از بربادی و از تباهی میتونیم خود خود را بچاو کنی. زندگی انسان را که تباهمون دو چیز است زنی من. یکی که اپنی ماضی په مصروف رهنا، یعنی د پاست و گذشته خو مندو، د مستقبل که است وارد نمشنه. یک دو دیگه ای که بری اعمال افرادها نظر داشته باشه، همیشه طرف اعمال مردم توخ کنه، مردم ها را زیر نظر بگیره، او چی کار کرد، او چی کار نکرد، د فکر مردم که است باشه. لذا د اولنیش که ماضی می مصروف رهنا، اونایی که نفسیات دان هستن، اونایی که اکسپرت هستن، روانشناس است، و که امی کسی که د پاست از خود خو محفوظ یعنی ممنه میشه و د گذشته مو فکر مونه، او مستقبل رس دست میده. یعنی कि जो माजी में रहता है वो अपने मुस्तकबिल को हार जाता है. लिजा ये हमेशा इंसान कोशिश करने की माजी की वाक़यात की रूनमा شدن اونها را فراموش کنه. و دویمه چیزی که گفتم برای اعمال افرادها مد نظر بیله و اونها را مد نظر بگیره میشه، مگه این نصف سکون خوره و نصف از آسایش خوره از دست که استمیده. بهترین زندگی میه که بوره حرکت کده بوره و اتفاقات یعنی حادثات غلط یا بد رونما مشنه اونها را کوشش کنه که زیاد خوب بره. واقعا نمیترسته در زندگی انسان بسیار اتفاقات یعنی حادثات و واقعات بد که است رونما مشنه. اگر ما دانه دانه او واقعات را یا او اتفاقات را مد نظر بگیرم و اونها را دغمش شونم، دیگه ما کار ما سخته یا. لذا باید پیش بری پیش بری و دیگه ای که کس را اجازت ندی که از مشکلات است لطفاً دور شونه. یعنی خود شونه دی که ما در مشکل مبتلا هستم، ما در یگو بدبختی مبتلا هستم. نه لو که افراد هایی که در اعمالی استو نظر داره اونها از مشکلات است لطفاً دور شونه. به هر حال بعضی از افراد ها است در منی سوسایتی ازمو منی معاشره ازمو که از مشکلات دیگه که است لطفاً دوز میشه. تو نیلو حداقل چرا اگر اشتی اونها لطفاً دوز میشه، تو از زجر میگنی، تو که است خونجیگر میشی. لذا که است ای کار که است اتمن نکنو. کوشش کن زندگی خود لطفاً دوش شو، چکر بور، تفریح بور و از خوبصورتی زندگی استفاده کن تا آهسته خوبصورت زندگی که است نصیب تو شونه و یک آرام زندگی هم نصیب تو شونه. این دو چیز را که یک د ماضی خو باید انسان نمنه و یکی برای اعمال افرادها باید نظر نکنه، همیشه کوشش کنه طرف از خود توجه بده. این دو چیز را اگر انسان رعایت کنه زندگیش پرسکون مشنه و زندگیش بربادی و تباهی بچاو مشنه. به هر حال این دو چیز را مو د تمام مراحل زندگی خو میتونی اپلای کنی. اگر این را رعایت کردی زندگی از موشه زندگی گلی گلزار. امیدوارم که زندگی شما گلی گلزار باشه، سلامت باشین. برای از مو هم دعا کنین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.